مادرم حرفی بزن که تشنه لالاییم، من که جان میدم برایت همدم تنهاییم. من همیشه کودکم آغوش تو جای من است، من اگر خوبم دایت پشت دنیای من است. بوسه بر دستان گرمت میزنم شاه دلم، با حضورت خانه روشن میشود ماه دلم. هرچه میخواهد دلم پیش تو پیدا میشود، این همه خوبی چجوری در دلت جا میشود. مادر همه جان و تنم، شوق نفس کشیدنم، به موی تو قسم تویی دلیل زنده بودنم. مادر همه جان و تنم، شوق نفس کشیدنم، به موی تو قسم تویی دلیل زنده بودنم، دلیل زنده بودنم. مادرم سنگ صبور بیقراری های من، مرهمی بر زخمای دل تنهای. السلام علیکم دوستان، بیننده ها، تماشابینان عزیز شبکه شهنام. امروز جمع تبریکاتی ما در محله پرندچی ها در خاندان سنگین خاله مهمان هستیم. امروز تبریکات از نام فرزندشان، از نام فیروزکه، از نام کلیم پاشا فیروزایتی، از نام نیلوفر آیتی نبیره ها سنگین خاله را در روز خورسندی تبریک میگویم. این لحظه های خورسندی را همراه شما با هم میبینیم. آغاز کردیم. مادرم حرفی بزن که تشنه لالاییم، من میدم برایت همدم تنهاییم. من همیشه کودکم آغوش تو جای من است، من اگر خوبم دایت پشت دنیای من است. بوسه بر دستان گرمت میزنم شاه دلم، با حضورت خانه روشن میشود ماه دلم. هرچه میخواد. السلام علیکم، السلام علیکم مادران عزیز، سنبندگان، همه شمایان را به خاندان خالجان زیبا و خاندان سنگین خالم خوش آمدیتان بگویم. برایشان یک خرسک می‌ریزند، بعد از ما تکلیف میکنیم. مرحبا. سنگین خاله زاد روز مبارک، روز تولد را، امروز روز شکرانه را مبارک باد میگویم. 120 ساله شوید و بعد از آن پیر شوید. شب زنگ زدن فیروزکیم، بسیار خرسند شدم، چون گفتم با از خورد انم خیلی بوده، ما شما میشناسیم. مهنتی حلال کرده فرزندان را کلام کرده گیتان بر رحمت. از نام فیروزکیم، از نام کلین پاشا فیروزایتی، از نام نیلوفر آیتی نبیره های شیرین شما تبریک میکنیم. گفتن مادر مهربان، مادر غمگسار، مادر غمخوار و نازنینی من، هم پدر و هم مادری من، امروز زادروزشان است. همیشه صحت سلامت گردن در سری من، بختی من با صاحب سلامت باشند، همین من با بس است. میگویند با دو چشم خیره‌بین نوری کوهستان مادرم، شعله از آتشی آتش پرستان مادرم، موج مویهای سفید در سفیدی ای دل است، با همه پژمردگی سامانی بستان مادرم. مادر عزیز، روز خرسندی مبارک باشد. با یک مهنت های حلال، با یک مهنت های پرشرف فرزندان را کلام کردید. شب و روز مهنت کرده آنها را با مهنت حلال و لقمه حلال بابایی رساندگیتان به از نام فرزندان هزار هزار رحمت. فیروزکم که صحبت کنم، سنگین خاله میگن که سنجان مادر من در روی دنیا از همه
بیجان زیبای من هستند. خوشروترین زن دنیا مادر من هستند و برای بیجان من رسانید که مادرم را به چشم من بینید. سر و پا نور و صفاست، همگی مهر و وفاست. مادرم را به چشم من بینید، مادری من زیباست. مادرم را به چشم من بینید، جلوه نوری خداست، از برایم یک تاست. مادرم را به چشم من بینید، مادری من زیباست. سنگین خاله روزی زادروز مبارک. ماندند امروز 19.5 ساله 20 ساله شده، صحت سلامت جوان شده گشتن نصیب کنه. آنقدر مهنت حلال کردید، آنقدر دشواری های زندگی را برای فرزندان پس سر کردید. خدا کند که حضور و حلاوت فرزندان را دیده گشتن نصیب کند. در این سن و سال مبارک زیارت عمره، زیارت حج اکبر نصیب کند و با قطار حاجی ها باز یک حاجیانه زیاد شوند. ما باشد برای تشریف گرفتن شما بیاییم و حاجیانه زیارت مبارک شود گفته شما تبریک کردن نصیب کند. از دم فرزندان، از دم نبیره ها همین دستگل زیبا و انگشترین طلا کلیم پاشا خودشان تقدیم میکنند. گلدسته را مرحمت و بعد از آن باشد انگشترین طلا را تقدیم میکنیم برای سنگین خاله. مرحمت، زادروز مبارک. تو قسم تویی، دلیل زنده بودنم، مادر همه جان و تنم، شوق نفس کشیدنم. به موی تو قسم تویی، دلیل زنده بودنم، دلیل زنده بودنم. مادرم جانم فدای چهره معصوم تو، هرچه میخوایی بگو من نه نمیگویم به تو. مادر همه جان و تنم، شوق نفس کشیدنم. به موی تو قسم تویی، دلیل زنده بودنم، مادر همه جان. سنگین خاله از همه مادران پرسیم اگر ابی جان ها کدام فرزند بسیارتر دوست میداری، نغز میبینید؟ میگن که تا کلان شدن میدگیشه، تا صحت سلامت شدن بیمارش را، تا از مسافرت برگشتن مسافرش را. امروز در نزد شما فیروزکم نیستن. فیروزکم گفتن دلم خواهد روم بر کوی مادر، وجودم پور شود از بوی مادر. تمامی روی دنیا را بدیدم، ندیدم روی خوش جز روی مادر. شما رحمت هم در وظیفه پدر هم در وظیفه مادر شدن، فرزندان را به وای رساندید، صاحب بخت کردید، صاحب کسب و کار کردید، از همه آرزوهای جوانی خود دست کشیدید و برای همه فرزندان فقط زندگی کردید. سنگین خاله زادروز مبارک. از آن روی پر از نورانیتان هیچ وقت نور دور نگردد، هیچ وقت خسته نباشید، هیچ وقت کسل نباشید. زادروزتان مبارک باشد. میخواستیم یک تا شیرینی رو بریم، بعد از آن سخنهای تبریکاتی رو میشنویم. مرحمت، همه ما نزدیکتر میستیم. نبیره ها مرحمت.
Филиппаройти, Фирузойти, пеш шумо наздиктар меистем, марҳамат. С днем рождения, льются поздравления. Здесь сегодня кайф и танцы без ограничения. Понедельник или среду, мне без разницы, приеду, потому что день особый на табло календаря. Хоть на Мазде, хоть на Порше, хоть на Жигули до Польши, ничего не надо больше, просто быть возле тебя. Ничего не надо больше, просто быть возле тебя. С днем рождения, льются поздравления. Здесь сегодня кайф и танцы без ограничения. С днем рождения, для тебя. البته روز خورسندی با سخن‌های تبریکاتی آغاز می‌شود. از نام خواهرشان می‌شنویم. مرحمت. السلام علیکم مهمونکای عزیز. همه خواهر که من عزت کرده اومده، خدا شما های عزت کنه. این خواهر من اکن من گم اگر دفتر کتاب پر شده میره. سبب این مادر شیرین من در حق این غریب شدگی. دو این فرزند اینا تا سر ستخ کردن وای کمپیر خودشون میدونن پیپی سرشون ماندگیش خواهرکم هم مرد و هم ضعیف شده کابای کرد مهنت کرد تا مردن ما خواهرم من منت دار من جیانکم خاک سر انسانکو جیانم دک جیان نغ نیست مهم با اینکو تیلو دیا کشه من این سنگینای امید دارم که پیشتکی بچه‌کاش دورم بینه نیوریکاش کلون کنه کلون ملا همه وقت در عزت خواهر من شوید خواهر دورم سده کن رحمت کلون جان شما دا هر کیم شما دک شده نمیتونه رحمت اونا جو یک بودی که شخ شوی منتری ده هر یه روزو ای رحمت سلامت باشه. تشکر می‌بیم. خدا خدا کنه امیما بیاید نزدیکتر. یک تا اینم شعر داشته. خب حاضر گذارید یا نشان با السلام علیکم هم یکاتون شماده به درگاهی خواهری عزیزم خواهرکی عزیزم سنگینو الها صد بدروی به درد و به غم شوید در سرکی فرزنده همه وقت سایبونی سری فرزنده شده همه وقت ستمی خوندون شده همه وقت روزکای نکبینه صد بدروی بعد از وی پیر شوید در سرکای نیورو همه وقت ساق و سلامت باشه فیروزم ساق رفته سلامت و دستکی پور با کسیکای پور در اومده بیایی فرزندکاش توی کنه پشتکای این فرزندکا روزکای نکبینه الهیم این روز گندیکامون همه خیلی در روزکای مراد کرده همه وقت در روزکای خرسندی همه وقت در درمی دوره ها خندیده کرده الهیم صد بدره باید مادر جانم مادرم خیلی دوست میدارم برای تو یگانه فیض نرخانه سخر خزی مادرم بخچه بر این دادرم حولی روی اشتابر آش میپزی دلدهام آنا جان تبریک بکنم صد بدوید خبات آمد نقص چیزا دادم کلام کردید ساخ سلامت گردید صد بدوید کله باید توست تو کنیم بیاد اینجا بیا دکونه جان یک تا تبریک کنه دکونه سنگینو یک تا تبریک کنه اینجا بیاد گذارید یا نشان با السلام علیکم از این طرف گذارید من سنگینو استو این زمان که دکستان من یا خواهم شون بایسته
assalomu alaykum mehmonon mezbonon. Mana imroz dugoneman. Ro'zi tavalludashon budas. Ilohim sad badaret. Ilohim chi niyat bosad niyatotun barase. Hamma vaqt sog' salomat gardid. Hamma pisaratun, duxtaratun, nevaratun atarash barad. Yurish همین خاطر کلون کردید حضوری همین بچه کوه دیده همه وقت سلامت کردید رحمت الفراتی دو دهان میدهن اهم تخوله های بلبل تبریک میکنم به جان صد بدنه وقتی من به همه وقت سخت سلامت کردید حضورا که نیوراتون دیده کردید سنگین خواه عرفیات ها میگوین که کرین دخترش را در آید گفتگی انا همین حوزی دیدیم ما در خاندانتان دختر خاندان شما خدمتگار شما دعای نیکی شما را گرفته ایستادند خدا کند که مانند خودشان یک کرین نصیب کند و شما از دست نبره کرین چای نوشیدن نصیب کند روز خورسندی مبارک باشد اگر سخنهای تبریکاتی باشد میشنویم خدا مرحبا رقص بمین خب سرودهای رقصی مانه یک جای رقصیم سنگین خواه خدا کند که 120 ساله شاید ما آمده شما تبریک کردن باز نصیب کند مرحبا ما بنا مشتهدانم چکنی میدوزم ما بنا مشتهدانم چکنی میدوزم آه سردی میکشم آه سردی میکشم درون درون میسوزم جورا جان جگی جگی جورا جان جگی بودنا توی سنگی بودنا بچه شدی زاری شدنا بودنا توی سنگی بودنا بچه شدی زاری شدنا بودنا جم بودنا بما عاشق شدنا بودنا جم بودنا بما عاشق شدنا آها کنیم چی کار کنیم ناز برگشتن آها کنیم چی کار کنیم ناز بدن گشتن آها کنیم چی کار کنیم ناز بدن گشتن گشتن ناز بدن گشتن گشتن ناز بدن گشتن
ناز بدن گشتله گشتله دله دله ناز بدن گشتله بیا ببالینم شبنم گلنار بیا ببالینم ای انار انار بیا ببالینم شبنم گلنار بیا ببالینم هر کاکل زد اختر دارد در خانه عشق دل بر دارد هر کاکل زد اختر دارد در خانه عشق دل بر دارد اوی اوج و برار بیا ببالینم شبنم گلنار بیا ببالینم اوی اوج و برار بیا ببالینم شبنم گلنار بیا ببالینم وی انار انار بیا ببالینم شبنم گلنار بیا ببالینم وی انار انار بیا ببالینم شبنم گلنار بیا ببالینم شانه می آید ما راز غمت خانه می آید در مای سیاد شانه می آید ای باغ و بهار بیا ببالینم شبنم گلنار بیا ببالینم ای باغ و بهار بیا ببالینم شبنم گلنار بیا ببالینم ای انار انار بیا ببالینم شبنم گلنار بیا ببالینم ای انار انار بیا ببالینم شبنم گلنار بیا ببالینم هر کاکل زد اختری دارد در خانه عشق دل بری دارد هر کاکل زد اختری دارد در خانه عشق دل بری دارد اوی اوج و برار بیا ببالینم شبنم گلنار بیا ببالینم اوی اوج و برار بیا ببالینم شبنم گلنار بیا ببالینم اوی انار انار بیا ببالینم شبنم گلنار بیا ببالینم اوی انار انار بیا ببالینم شبنم گلنار بیا ببالینم مشتاقان چکنی میدوزم ما بنا مشتاقان چکنی میدوزم آه سردی میکشم آه سردی میکشم درون درون میسوزم جورا جان جگی جگی مردم برد بگی جورا جان جگی جگی مردم برد بگی شب
یک عزیزان سنگین خاله را در روز خورسندی جشن زاد روزشان تبریک کردیم. این لحظه های بهترین را همراه شمایان به هم دیدیم. با ما باشید، با شبکه شهنان سلامت باشید.